تو قسمت قبل روی فرکتال معرفی کردیم و تو همون قسمت گفتیم که کلا از این رویه هم میشه به عنوان یه رویه زمین استفاده کرد، به عنوان یه مدل روی زمین، و اون دوتا ویژگی رو که هر مدلی لازمه داشته باشه اون دوتا ویژگی رو داره. حالا توی این قسمت و قسمت‌های بعد راجع به اون دوتا ویژگی اصلی که هر مدل روی زمین باید داشته باشه توضیح میدیم. اولین ویژگی به این ترتیبه که شما بتونید توی هر نقطه‌ای توی این رویه ارتفاعاتی رو که میخوایم بتونید به دست بیارید. این اولین ویژگی یه روی زمینه که حالا برای مثال، حالا صرف نظر از ارتفاعاتی که روی این نقشه درج شده، شما میتونید تو همین قسمت پنل مربوط به روی فرکتال اگه از این ابزار استفاده کنین که روش هم نوشته شده در واقع فرکتالز ترکینگ، همونطور که حرکت میکنین داره ارتفاع نقاط رو بهتون نشون میده و حالا اگه این یکی ابزار بغلی رو که فرکتالز اکسترکتینگ، اینو اگه کلیک کنین روش و حالا برای مثال دستوری رو مثل PL اینو انتر بزنین و کلیک بکنین، حالا به محض اینکه کلید شیفت رو میگیرین تو این قسمت پایین داره براتون پروفیل تولی رو تو همون حد فاصل این در راستای این پولیلاین داره براتون نمایش میده و مقادیر رو مینویسه: مینیمم ارتفاع، ماکسیمم ارتفاع، اختلاف ارتفاع و شیب میانگین و طول این. یه کار دیگه هم که تو خیلی از پروژه ها نیاز میشه برداشت طولی و عرضیه که ما الان به عنوان مثال یه دونه خط من الان ترسیم میکنم، فرض کنید از این نقطه تا این نقطه، و حالا میخوام در طول این خط طولی عرضی برداشت کنم. خب میرم توی منوی تولز، Extract Profile and Sections و حالا اینجا میگم برای Object Groups این کار انجام بده. گروپ هم شماره 1، نقطه شروعش هم تعیین میکنم انتهای این، یعنی ابتدای در واقع این جزء. این آیتم ها رو هم میگم روت استیشنینگ و روت کیلومترز هم انجام بده و فرض کنید که برای جنریشن هم که میگم 10 متر برای مثال برداشت کنه و توی قسمت گراند سکشن پوینتس هم میگم تو قسمت URSD میام و فرض کنید من در پترن های 5 و 10 و 15 و 20 و 25 30 35 40 45 50 من 10 نقطه هم طرفین 5 متر 5 متر برداشت میکنم. البته میتونید همون کلید فیل هم استفاده کنید ولی اون تا انتها براتون پر میکنه. من میخوام توی این مثال فقط 10 نقطه طرفین داشته باشم. دقت کنید که توی برداشت از روی فرکتال شما باید حتما اینتروال رو توی ارزی بدید. مثل حالت مثلث بندی نیست که شما بتونید فقط یه نقطه چپ و راست بدید بگید تا 50 متری و اون تو محل قطع اینا رو در بیاره. اینتروال رو باید بدید. منتها حالا ما در ادامه میگیم که به چه صورت کاربر میتونه این اینتروال های مختلف رو وارد کنه و نتایج مختلفی رو بگیره. فعلا فقط به عنوان مثال من پس فرض میکنم با این پترن در این نوع فواصل من میخوام نقاط زمین برداشت کنم و 10 متر 10 متر هم برداشت کنم. فقط نکته رو که دقت کنید اینه که این قسمت که مربوط به سرفیس مدل بیسیسه الان میبینید یه مورد فرکتال سرفیس هم هست. اگه شما روی فرکتال نداشته باشید این آپشن وجود نداره تو این لیست، ولی چون الان تو این فایل ما روی فرکتال داریم این مورد هم هست. اینو وارد میکنیم و الان استارت میزنیم. این که قسمت در واقع سیو ریپورت فایل بود. همونطور که میبینید این پایین هم روند برداشت داره نشون میده برامون.
دقت کنید که این برداشت رو الان بر مبنای دیتابیسی که برای روی فرکتال ساخته شده، در واقع بر مبنای اون 14 میلیون نقطه‌ای که بودن تو این فایل هست داره این کار برداشت رو انجام میده. این علتی هم که یه مقدار طول میکشه. البته کلا این کار کمتر از 2 دقیقه طول میکشه تا عمل برداشت رو براتون انجام بده. خب این کلیدم این ابزارم استفاده میکنیم. این الان پروفیل طولیه که برداشت شده و اونم ارزی است، یعنی هم طولی هم ارزی. و مسیرم اگه بخوایم ببینیم حدوداً 12 کیلومتر مسیر بوده که این کار رو انجام داده و براتون برداشت کرده. ببینیم به طور کلی شما موقعی که با روی فرکتال کار میکنین، حالا با این تعداد نقاط حالا زیاد، این فایل به طور مثال 14 میلیون نقطه بود، ولی توی فایل‌های دیگه هم که تو قسمت‌های قبل نشون داده بودیم و تعداد نقاط زیادتر بود، به طور کلی کاربر در حین برداشت، یعنی این کاری که الان انجام شده، میتونه بیاد توی این پرسشنامه تولز extract performance sections و تنها نکتهش اینه که تو قسمت جنریشن اینو باید تبدیل کنه به فرکتال سرفیس. در واقع معنیش اینه که تعداد نقاط، حالا چه فایلی باشه 100 میلیون نقطه باشه یا مثل اون مثالایی که نشون دادیم حتی تو فایلی که 355 میلیون نقطه بود، فرقی نمیکنه. کل کار به همون ترتیبیه که حتی برای برداشت از رویه، حالا فرض کنیم مثلث بندی بود، بازم تو همین پرسشنامه میاد و فقط مورد سرفیس مدل بیسیس رو تبدیل میکنه به فرکتال سرفیس. این کل کاریه که نیاز داره انجام. تو یه نکته ای رو من اینجا، حالا قبل از که بخوام راجع به اون ویژگی دوم و بحث در واقع روی مدل زمین که اون ویژگی دومش چی باید باشه تا به عنوان یه روی مدل زمین بتونه شناسایی بشه، یه فایل دیگه رو، در واقع همین کار رو من توی یه فایل دیگه انجام دادم. یه خطی رو ترسیم کردم و اجازه بدید من اینو سیو کنم اینجا. یه فایلی از تحت نام فرکتالز sf2. تنها کاری که من تو این فایل کردم اینه که اجازه بدید من اول روی فرکتالش رو نشون بدم. این همون مسیره، در واقع یه مسیریه، حالا شبیه به همون مسیر. بازم اینجا یه خط از ابتدا تا انتها گذاشته شده. منتها این بار اگه من تو مود پروفایلر بیام، اولا یه خط پروژه گذاشتیم برای این کار و 3 بار برداشت کردیم. این 3 بار برداشت با پارامترهای مختلف بوده. حالا اگه بخوام خدمتتون بگم این پارامترها رو، من همین الان یه تیکه رو زوم بکنم. ببینید این الگوی شماره 3 حالتی بوده که فواصل برداشت 10 متر 10 متره، مثل همون کاری که الان انجام دادیم تو مسیر. و حالا من اگه اینا رو بنویسم، فواصل برداشت در عرضم 5 متر 5 متر بوده. یعنی این عین اون برداشتیه که ما قبلا تو اون فایل انجام دادیم. منتها مسیر شماره 2 ما اینجا، ما حالا من یه زوم بکنم مشخص میشه، فواصل برداشتمون 2 متر 2 متره. یعنی در پروفیل ما به جای 10 متر 10 متر 2 متر 2 متر برداشت کردیم و توی عرض هم 1 متر 1 متر برداشت کردیم. یعنی الان شما ارزی‌ها رو می‌بینید، این نقاط 1 متر 1 متر برداشت شده، در طول هم 2 متر 2 متر برداشت شده. کل زمانی که برای این پروژه انجام شده که فرض کنید 2 متر 2 متر در طول برداشت شده و 1 متر 1 متر در عرض، این حدود 6 دقیقه زمان برده برای این فایل که حالا ما نتیجه‌شو داریم نشونتون میدیم. نکته‌ای که میخوام اینجا راجع بهش صحبت کنم و نکته مهمیه در رابطه با روی فرکتال،